دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه یتیمچه یا یتیمچه رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. یتیمچه یک غذای بسیار قدیمی هست که هر کدوم از شهرهای ایران اون رو به روش خودشون درست میکنن. در شیراز اون رو با کدو، در کاشان با بادمجان و بعضی شهرها با گوشت و حبوبات. من امروز یک روش ترکیبی رو برای شما آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: کدوی سبز، یک عدد بزرگ نگینی خرد شده، سیب زمینی کوچک یک عدد نگینی خرد شده، پوره گوجه فرنگی یک پیمانه، پیاز خلالی خرد شده یک عدد کوچک، زردچوبه نصف قاشق چایخوری، فلفل قرمز یک چهارم قاشق چایخوری و نمک و فلفل به میزان لازم. داخل یک مایتابه مقداری روغن داغ کردم و پیازها رو به اون اضافه میکنم. حدوداً 2 الی 3 دقیقه پیازها رو تفت میدم تا کمی سبک و طلایی بشن. بعد از اون سیب زمینی های نگینی خرد شده رو اضافه میکنم. کدو رو اضافه میکنم و خوب تفت میدم تا کاملا سرخ بشن. پوره گوجه فرنگی، زردچوبه و فلفل چیلی رو اضافه میکنم و نمک و فلفل. حرارت گاز رو کم میکنم تا به مدت 20 دقیقه کاملا مواد بپزن و خوب جا بیفتن. همونطور که ملاحظه میکنید یتیمچه آماده است. حتما این غذای ساده و خوشمزه رو درست کنید و لذت ببرید. همچنین خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و فراموش نکنید که حتما سابسکرایب کنید.